خدا رو شکر داشتم میومدم دم در خونه. چرا؟ چیزی شده؟ پول میخوام ازت قرض بگیرم، فقط 1000 تا. شیر بچم تموم شده، فردا بهت پس میدم حتما. اگه پول داشتم میدونی که دست رد به سینت نمیزدم. کل فاکتورتون میشه 99 تا. 99 تا. داداش لطفاً یه شیشه شیر بهم بده. دخترم داره از گرسنگی گریه میکنه. آبجی چند دفعه باید بهت بگم نمیتونم بهت جنس بدم. چی شده؟ چرا پریشونین اینقدر؟ دخترم داره از گرسنگی گریه میکنه. منم پول ندارم و ازشون میخوام یه بسته شیر بهم بده اما نمیده. یه بسته شیر بدین من حساب میکنم. فاروق یه بسته شیر بیار.